فاذكروني اذكركم واشکروا لی ولا تکفرون. پس به یاد من باشید تا به یاد شما باشم و شکر مرا گویید و کفران نکنید. بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. الحمد لله رب العالمین و الصلاة و السلام علی سید المرسلین سیدنا و نبینا محمد و علی آله و صحبه اجمعین. با عرض سلام و درود خدمت همه شما بینندگان عزیز و محترم در برنامه نیایش و ستایش. بحثی رو در برنامه قبل داشتیم در ارتباط با زمزمه ابراهیمی در نیایش و ستایشی که در سوره ابراهیم با پروردگار خودش داشت. دعایی که در اون هم ستایش هست هم نیایش هست، هم مقام و جایگاه الهی اعتراف میشه به زبان میاد و هم نیاز و حاجت و وابستگی مخلوق به اون خالق یکتا. آیات سوره ابراهیم که از آیه 35 تا آیه 41 در واقع در برگیرنده مناجات ابراهیمی هست. 6 آیه هست و این 6 آیه گرچه مقداری بلند هست ولی به صورت جامع نیاز بنیادین و اساسی روزمره فردی و اجتماعی تک تک ما رو تعبیر کنه است. اون چه که باید قدرش رو بدونیم و اون چه که باید براش فکر بکنیم، اون چی که برای از دست دادنش باید همیشه غم و هم داشته باشیم و برای به دست آوردنش بازم هم و غم داشته باشیم. این که از دستمون بره باید هراس داشته باشیم و این که به دست بیاریم باید براش سعی و تلاش بکنیم. گفتیم که در آیه 35 دو محور رو برامون گفت. محور اول بحث ارزش امنیت و محور دوم اجتناب از عبودیت غیر الله، بت ساختن غیر الله. رابطه‌ای که بین این دو موضوع وجود داره این هست که اون کسی که حق الهی و مقام الهی رو فراموش کرد، اون کسی که بزرگترین نعمت پروردگار رو در ذهن خودش نداشت، اون امنیت هست. امنیت، هر نوع امنیتی. ما عموما در بحث امنیت های دنیا مهم برامون هست، امنیت شغلی برامون مهم هست، برامون امنیت های مختلف سیاسی مهم هست، ولی امنیت بسترش بسیار وسیع هست. گفتم که یک بیماری روحی و روانی که فرد مبتلا به خوف و ترس و ناامنی هست میتونه کل ارگانهای جسم انسان رو مختل بکنه از فعالیت سالم. اما بقیه انواع مختلف ناامنی ها جای خودش هست. قدر این نعمت رو دونستن باید شکر این نعمت رو بکنیم. کفران این نعمت رو کردن بزرگترین سمبلش قداست و بزرگ دانستن غیر الله هست. حاکمیت جهان رو به غیر الله نسبت دادن و یا غیر الله رو در این جهان دخیل کردن هست. عبادت اصنام هست. بر شکلی میخواد باشه، چه میخواد زنده باشه، چه میخواد بت باشه، چه میخواد
به اشکال مختلف نمادین باشه، به هر صورتی که میخواد باشه. آیه 37 سوره ابراهیم که دنباله مناجات ابراهیمی رو در بر داره، ابراهیم علیه السلام میگه که ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة ربنا لیقیموا الصلاة فاجعل افئدة من الناس تهوی الیهم وارزقهم من الثمرات لعلهم یشکرون. آیه 37 هست. اگر چنانچه قرآن در اختیارتون هست میتونید نگاهی به آیات بندازید تا براتون مطالب بیشتر تداعی بشه. پروردگار من در یک وادی غیر قابل کشت، یعنی لم یزرع، یعنی هیچ گونه محیط معیشتی و زندگی برای انسان امکاناتش فراهم نیست، غیر ذی زرع هست، اسکان دادم. چرا؟ اسکان دادم خانواده خودم رو عند بیتک المحرم، در یک موقعیتی که در اونجا خانه بیت الحرام، خانه تو که از حرمت برخوردار هست، واقع هست. چرا؟ لیقیموا الصلاة، تا اینکه اقامه نماز بکنن. ببینید این خیلی نکته مهمی هست. در آیه 31 همین سوره قبل از این آیات گفتیم گیر مجموع آیات با هم بسیار مرتبط و با هم بافته شده هست. قرآن کریم ما میگه قل لعبادی الذین آمنوا یقیموا الصلاة، بگو بندگان من که ایمان آوردن اقامه نماز بکنند. و ینفقوا مما رزقناهم سرا و علانیة، و از اون چی که بهشون دادیم جهرا و خفیتا، به طور مخفی و به طور آشکار انفاق بکنن. رابطه خودشون رو با الله و با مخلوق رابطه سالمی و درستی برقرار بکنن. در ضمن دعای ابراهیمی، مناجات ابراهیمی، داریم عین این مطلب رو عملا میبینیم. چطوری؟ میگه ربنا انی اسکنت من ذریتی بواد غیر ذی زرع عند بیتک المحرم ربنا لیقیموا الصلاة. من مکان و جایی رو برای سکونت انتخاب کردم که اون مکان و جا برای من موقعیت مناسبی و برای خانواده من موقعیت مناسبی هست. برای چی؟ لیقیموا الصلاة، تا اینکه اقامه نماز بکنن. میخواد ما اینو بگه که اگرچه محیط اجتماعی از نظر رفاه و آسایش و امکانات صفر باشه، واد غیر ذی زرع باشه، یک وادی باشه که اصلا غیر قابل کشت باشه، اما امید باشه که در اون موقعیت بتونید حفظ رابطه خودتون رو با الله متعال بکنید، بتونید رابطه خودتون رو با پروردگار متعال مستحکم نگه بدارید، باید اون موقعیت رو انتخاب کنید. و هیچگاه اساس انتخاب موقعیت براتون رفاه و آسایش مادی نباشه. ابراهیم علیه السلام خانواده خودش رو، زن و بچه خودش رو در موقعیتی اسکان داد که الله متعال اون رو مأمور کرد که اینجا خانه ای را بسازه و در اینجا مظهری از مظاهر عبودیت رو باید ترسیم بکنه برای نسل‌های اقوام بعدی و به همین صورت نمونه و اسوه‌ای بشه در
عبودیت و اطاعت مطلق پروردگار متعال که شد با قربانی دادن در راه الله از رفاه خودش، از آسایش خودش، و حتی در مرحله‌ای که حاضر شد که فرزند خودش رو هم با امر الهی چاقو بر گردنش برای قربانی کردن بذاره. در زندگی خودمون محور قرار دادن این موضوع راه سعادت هست. جایی که انتخاب میکنید برای زندگی کردن، برای فرزندانتون، محیطی که انتخاب میکنید بسیار مؤثر است. عموما ما نگاه میکنیم که بالای شهر باشه، امکانات شهری باشه، رفاه و آسایش باشه، کلاس داشته باشه و از این نمونه ها. اما نگاه نمیکنیم که مسجد داره یا نداره، همسایه خوب داریم یا نداریم، محیط سالم داریم یا نداریم، تربیت صحیح میتونی فرزند خودمون رو بکنیم یا نمیتونیم بکنیم. این چیزی که ما مد نظر نداریم. ولی قرآن کریم برامون راه به دست آوردن خوشبختی و سعادت رو برامون اسوه‌هایی مطرح میکنه تا ما در زندگی خودمون معیار قرار بدیم. شهر رو انتخاب بکنید که بیشترین و بهترین امکانات رو براتون داشته باشه از نظر دینی، برای فرزندانتون از نظر عبادی، تربیتی. مسجد باشه براتون. اگر در کشوری هستید که اکثریت غیر مسلمان هستن، جایی رو انتخاب بکنید که به مراکز دینی و اسلامی نزدیک باشه. خیلی مؤثر هست در این که شما بتونید خودتون رو، نسل خودتون رو حفظ کنید. آیه ما قبل میگه وجنبنی و بنی ان نعبد الاصنام، در آیه بعد میگه من این کار رو انجام دادم. چرا این کار رو انجام داد؟ به خاطر اینکه در محیطی که بود در شام مهاجر شد. اون محیطی بود که درش قالبش بت پرستی بود، قالبش شرک بود. در این چنین محیطی ادامه زندگی دادن براش مصلحتی دیده نمیشد. اگرچه امکانات داشت، اگرچه رفاه داشت، اگرچه آب و هوای خیلی خوبی داشت، ولی میاد سخت‌ترین نقطه کره زمین رو انتخاب میکنه، مشکل‌ترین جا رو، تا اینکه به اصل اساسی هدف خودش که التزام به عبودیت پروردگار متعال هست رو بهش برسه. بعد از اینکه این کار رو کرد، بعد از اینکه این قدم رو برداشت، بعد از اینکه این قربانی رو داد، بعد از این میگه که دعا میکنه فجعل افئدة من الناس تهوی الیهم وارزقهم من الثمرات لعلهم یشکرون. الان در این موقعیتی که در اجتماعی صفر هست، اینجا هیچ کسی نیست، هیچ نه شهری هست نه آبادی هست، انظر محیط زیست هیچ غیر قابل زرع و کشت و آب و آبادی هست. آبی که برای نوشیدن میخواست استفاده کنه، نتیجه‌ای بود که حضرت هاجر به دنبال آب میرفت که زمزمی شد و این زمزم به عنوان یک آب شفابخش برای همیشه باقی موند. و قلوبی رو پروردگار متعال به اون سمت، دلهایی رو به اون سمت سوق داد که هیچ لحظه ای اون محیط از زائر خانه الهی خالی نیست. انواع مختلف میوه ها و انواع مختلف امکانات در اونجا وجود داره به خاطر حرکت و به خاطر فعالیت اجتماعی و مردمی که وجود داره. باید قدم اول رو ما برداریم، قربانی رو بدیم، بعد از الله متعال بخوایم که پروردگارا بقیه به تو سپردیم، اطاعت تو رو کردیم، اومدیم در محیطی که تو خواستی،
عبادت تو رو کردیم در اون محیطی که امکانات لازم معیشتی برامون نبود، فقط برای جلب رضایت تو. الان تو هستی که بقیه امور رو متولی میشی. دعای ابراهیم علیه السلام اجابت میشه، بهترین موقعیت میشه و مقدسترین سرزمین قلمداد میشه. میلیون ها انسان سالانه دارن به اونجا میرن و هزینه میکنن فقط برای اینکه اجر و پاداش و ثواب یک عبادت عظیمی رو به عنوان حج یا عمره به دست بیارن. نتیجه یک عملکرد شایانه توحیدی است و نتیجه یک دعای مستجاب فرد موحد هست، ابراهیم علیه السلام. در هر نمازی هم میگیم اللهم صل علی محمد کما صلیت علی ابراهیم و علی آل ابراهیم انک حمید مجید. در نتیجه نکته دومی که ما در این درس داریم، در این دعا داریم، این هست که باید در عین حال که ما دعا میکنیم پروردگارا ما رو دور نگه بدار از این که آلوده به بت پرستی بشیم، در این حال محیط مناسبی رو انتخاب کنیم برای عبادت، مناسب برای ارتباط سالم با پروردگار متعال. و در عین حال که ما انتخاب کردیم، بعد از اینکه انتخاب کردیم با امید کامل و با دل خاشعی از او بخوایم که پروردگارا ما یا من نوعی این تصمیم رو گرفتم، نیازهای مادی و معنوی ما رو تو برآورده کن، به ما از اون چه که باید داشته باشیم در زمینه‌های مختلف روزی بده و ما رو از جمله شاکرین نعمتهای خودت قرار بده. از الله متعال میخوایم که ما رو از جمله کسانی قرار بده که اقامه نماز بر پایه نماز و رابطه سالم با او و رابطه سالم با خلق او مهمترین هدف زندگیمون باشه. تا برنامه دیگه الله یار و نگهدارتون باد. السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.